قسمی که همه شما آگاهی دارید قرار هست که بازی های کریکت به میزبانی ولایت قندوز برگزار شود. روز چهارشنبه که تاریخ 20 سرطان میشه، یکی از تورنمنت های بزرگی کرکت داخلی افغانستان که به نام لیست A نامیده میشه اینجا آغاز میشه در میدان کرکت کندوز. البته یک چیز دیگه بر هموطنان میگم که اینجا تیکت نیستن، هر کس میتونه آزادانه بیاین و بدون از تیکت، بدون از پول پرداختن پول در میدان بیاین و این مسابقات از نزدیک ببینن و قهرمانان تیم ملی خود را تشویق بکنن. میشه بگین که چرا کندوز انتخاب کردید؟ به خاطر کندوز انتخاب کردیم که ما میخوایم که کرکت ما رشد پیدا بکنن و در تمام سایر ولایت‌ها هم باید برسه. حشمت الله شهیری که کاپیتان تیم ملی هم هستند در فرمت پنجاره و در فرمت تست، رحمت شاه که بازیکن تیم ملی است، نجیب الله زدران و بیشتر تقریبا 40 نفر از تیم ملی در اینجا اشتراک میکنند. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند دانا و توانا. سلام بیننده های عزیز تلویزیون اورانوس و شنونده های عزیز رادیو کندوز. امیدوار هستم در هر گوشه و کناری افغانستان و یا هم خارج از افغانستان هستید خوب، صحتمند، سر حال و لباس عافیت بر تن داشته باشید. بیننده های عزیز، علاقمندای گزارش های شهری، یک بار دیگر همه شما را به گزارش ویژه امروزی من خوش آمدید میگم. بیننده های عزیز، امروز یک گزارش متفاوت داریم. قسمی که همه شما آگاهی دارید قرار هست که بازی های کریکت به میزبانی ولایت قندوز برگزار شود و این بازی ها به سطح کشور می باشد و قرار هست که بازیکنان تیم ملی هم در این بازی ها حضور داشته باشند. البته معلوماتی که اندکی که ما دارم چنین هست و بازیکنان تیم ملی یا از 20 سال به پایین یا به بالا در این بازی ها اشتراک میکنند. بیننده های عزیز، ما امروز آمدیم به مکان یا محلی که قرار است بازی های کریکت در اینجا برگزار شود و قرار هست که چهارشنبه همین هفته بازی ها به میزبانی ولایت قندوز آغاز شود و ما امروز آمدیم تا از این میدان، از میدانی که قرار است بازی های کریکت برگزار شود، برای شما یک برنامه خوب و جالب تهیه بکنیم. قسمی که شما هم میبینین مسئولانی از اینجا در حال اونمو ساخت ساز هستند. کمبودی هایی که میدان داره قرار است که وارد تکمیل بکنن و 2 روز یا 3 روز دیگه به آغاز مسابقات مانده و قرار هست که مسابقات در همین میدان آغاز شود. از همه شما دعوت میکنم تا آخر این برنامه بیننده برنامه باشید، زیرا با مسئولینی که در اینجا هستند ما با اینها صحبت می داشته باشیم. در مورد بازی ها بیشتر از اینا میپرسیم که کدام بازیکنای مشهور تیم ملی در این بازی ها حضور می داشته باشند و همچنان چند تیم در این بازی ها اشتراک میکنه و این تیم ها از سراسر افغانستان هستن یا یکی از سطح شمال و یا که از جنوب هستن. ما او قدر معلومات کامل ندارم، فقط شما بیننده گزارش ما باشید. با مسئولین انشاءالله که ما صحبت می داشته باشیم و بیشتر از اونا میشنویم. بیننده های عزیز و گرامی، قسمی که شما در تصویر هم میبینید دیگه ای کسایی که مصروفی کار هستن، اینا اینمی زمینه در حال آماده سازی هستند و ما انشاءالله که امروز از اینها هم صحبت می داشته باشیم. اگرچه ما او قدر معلومات کافی در مورد بازی های کریکت ندارم و اینمی جایی هست که اونمو بازیکنان اینمی میاین و دیگه اینمی اونمو حرکات خدا اجرا میکنن و اونمو توپ دنده است و توپ هست و اینمی بازی اصل جای بازی، مرکزی بازی اینمی است. بیشتر با مسئولین صحبت میکنیم، شما بیننده گزارش ما باشید. از این 2 نفری که نمیجا هستن حتما یکیشان مسئول هستن، با اینا صحبت می داشته باشیم. همچنان همراه از اینا و جاهای مختلفی این زمین میریم و همچنان از کسایی که دیگه کار میکنن در حال آماده سازی زمین برای بازی ها هستن، با اونها هم صحبت می داشته باشیم. شما فقط بیننده گزارش ما باشید.
سلام، خوب هستین؟ بخیر هستین؟ تشکر. سلامت هستین؟ یا بخیر باشین. ببین که این میشه احساس شویم که در بک‌گراند اینجا بیای خوبتر هست. فکر بکنم که شما مسئول هستین دیگه در میشه. ما سید نسیم سادات هستم، سخنگوی کرکت بورد افغانستان. سخنگوی کرکت بورد افغانستان. بله. خیلی خوشبخت هستیم که شما رو در کنار خود داریم. بسیار تشکر که شما اومدین در میدان کرکت کندوز. سلامت باشین، بخیر باشین. در مورد بازی ها بگوین که قرار هست که ما پیشتر هم گفتم با بیننده ها، چون معلومات مقدار دقیق نبود، ما برشان گفتم که قرار هست که چهارشنبه همین هفته بازی ها آغاز شوند. شما میشه که معلومات بیشتر با بیننده ها بدین. بله. بسم الله الرحمن الرحیم. روز چهارشنبه که تاریخ 20 سرطان میشه، یکی از تورنمنت های بزرگی کرکت داخلی افغانستان که به نام لیست A نامیده میشه، اینجا آغاز میشه در میدان کرکت کندوز. البته بار اول است که به این سطح بزرگ یک تورنمنت داخلی که در تشکیل تیم هایشان کرکت بازان یا همون بازیکنان تیم ملی هم شامل هستند. در پالویشان کرکت بازان جوان کرکت داخلی و بازیکنان تیم ملی زیر 19 سالان اونا هم هستند. در کل 4 تیم هستند بخیر که در این تورنمنت اشتراک میکنه و بازی از چهارشنبه بخیر آغاز میشه و تقریبا 3-4 هفته میشه که آمادگی ها در این میدان شما میبینین که جریان داره. اینجا که شما میبینین همکارای ما کار میکنن در این 3 پیچ انشالله مسابقات آغاز میشه. در این 3 پیچ بازیکن‌ها هر روز یک پیچ استفاده میشه و در پشت سرم شما شاید ببینین در اونجا پروداکشن هستن که تلویزیونی ملی سپورتس انشالله این مسابقات را به طور زنده، به شکل زنده از تلویزیون ملی سپورت بیننده ها میتونن این مسابقات را زنده تماشا کنن و یا هم البته کندوزیا که هستن از هموطنان کندوزی ما میتونن که اینجا بیاین در میدان زیبای کندوز و این مسابقات را و قهرمانان خود را از نزدیک ببینن. بله بسیار خوب. ما پیشتر هم به بیننده ها گفتم که برنامه ما قسمی هست که از اینمی کسایی که دیگه مصروف کار هستن که چی کار میکنن. ما گفتم یکی از مسئولین پیدا میکنیم که خوشبختانه شما را پیدا کردیم و میریم و از کار از اینا میبینیم که چی کار میکنن دیگه. از اینها به گفته اگانتون نظارت هم میکنیم. درست است؟ شما پیشتر گفتین که بازیکنان تیم ملی هم در این بازی ها اشتراک کردن. بله اشتراک میکنن. بله. بازیکنان زیر 20 سال است یا ای که هم بازیکنان تیم ملی هستند، هموطنان با نامایشان آشنا هستند. حشمت الله شهیدی که کاپیتان تیم ملی هم هستند در فرمت پنجاره و در فرمت تست، رحمت شاه که بازیکن تیم ملی است، نجیب الله زدران و بیشتر تقریبا 40 نفر از تیم ملی در اینجا اشتراک میکنن که حالا شاید من نامای کلشان نگیریم، ولی به طور مثال درویش رسولی، نجیب الله زدران، حشمت الله شهیدی، رحمت شاه، گلبدین نایب، ننگیال خروټی، محمد اسحاق رحیمی، اینا در این بازی اشتراک میکنن. بازی میکنن عملا. بله. گفتین که 4 تیم است. 4 تیم حضور دارن. بله. کدام تیم ها هست؟ تیم پامیر است، تیم هندوکش است، تیم میوند است و تیم ماهی پر است. ماهی پر 4 تیم. بسیار خوب. انشالله که یک مسابقه بسیار جالب باشه. و ایرا بگین که این مسابقات چند روز دوام داشته باشد؟ این مسابقات در کل 13 مسابقات است و مکمل 16 روز ادامه پیدا میکنه، چون در مابینش یگان روز تفریح هم هستن و باز این 4 تیم که هستن ای با هر تیم دیگر 2 مسابقات داره. دبل راوند فرمت مسابقات گفته میشه دیگه. اول 12 مسابقات انجام میشه. وقتی که 12 مسابقات به پایان رسید ما میبینیم که در صدر جدول کدام 2 تیم هستند. هر 2 تیمایی که در صدر جدول بودن باز اونا میرن به مسابقه فاینال یا نهایی و فاینال این تورنمنت انجام میشه. بسیار خوب. یعنی 4 تیم حضور داره و 16 روز دوام داشته باشه. بله. درست است؟ بله. بسیار خوب. بیاین که آهسته آهسته به طرف بریم یا ای که اینمی کار شما برای بینندای ما بگین که اینا در حال چی کار هستن؟ اینا قبلا هم گفتم این 3 تا پیچ است که در سرش بازی میشه و میالی نفرایی که کار میکنه ایرا همو کیوریتر میگه. کیوریتر همو کسایی که این پیچا را به شکل تکنیکی آماده میکنه دیگه. این کارش تقریبا نهایی است، چون فقط
روز دوشنبه و سه شنبه مانده. بله. روز چهارشنبه مسابقات آغاز میشه و میشه که در دیگه موردم براتون معلومات بودم. اونجا پروداکشن گفتم بله، باز بله. پیش پروداکشن دو تا غرفه است. بله. اینجا مبصرین میشینه. بیاین آهسته آهسته میریم درست و است. قصهای شما رو هم میشنویم. درباره همین بگین پیشتر چی میگفتین؟ بله اونجا که شما میبینید دو تا غرفه این برای مبصرین هستند. در یک غرفه مبصرین زبانهای ملی میشینه. بله. اونا در پشتو و در زبان دری کامنتری و بله. تفسیر مسابقه را به بیننده ها میکنه. و آها. در غرفه که دومش باز مبصرین زبان انگلیسی بسیار خوب. که اونا به زبان انگلیسی با مبصرین جهانی ما همین آها. مسابقات را تفسیرش بکنه. بسیار خوب. بسیار البته یادآور میشیم که این مسابقات مامور کاردش که هستن با شورای جهانی کرکت ثبت میشه. مسابقات خیلی مهم است و خیلی بزرگ هستن. نام خدا. در مورد این بگوین که بازی ها از طریق تلویزیون هم نشر میشه. در مورد از این هم بگوین یا ملی سپورت که بس سر تا سر افغانستان مرکزش هم که در کابل است او نشرات می داشته باشه و همچنان تلویزیون ملی قندوز هم نشرات می داشته باشه. این قرارداد ما با ملی سپورت داریم که مرکزش در کابل است. قسمی که خودت گفتی که یکی از بخش‌های تلویزیون ملی است. باز دیگه ای که در تلویزیون ملی ولایت نشر میشه یعنی اون مربوط اونا میشه. بله. که اونا چه قسم پلان برشان داره. خواهال خود ملی سپورت بیننده میتونه که در سر تا سر کشور بله. از همین تلویزیون میتونه این مسابقات به طور زنده تماشا کنه. یعنی از طریق تلویزیون ملی که در سر تا سر افغانستان نشرات دارد نشر میشه. بخش سپورتش البته ملی سپورت. ملی سپورت بله منظورم از ملی سپورت بله. هست. میشه که در مورد تایم از این مسابقات بگوین که چی وقت شروع میشه چی وقت ختم میشه؟ مسابقات چهارشنبه آغاز میشه و ساعتش اگه بگویم انشالله طرفای ساعت 9 بجه یا 9:30 بجه آغاز میشن. چون مسابقات 5 دوره است دیگه طول میکشه و شاید طرفای 5 بجه یا طرفای دیگر هر مسابقه به پایان میرسن. یعنی 9 بجه صبح آغاز میشه. بله تا دیگر ادامه می داشته باشه. البته یک چیز دیگه بر هموطنان میگم که اینجا تیکت نیستن. هر کس میتونه آزادانه بیاین و بدون از تیکت بدون از پول پرداختن پول در میدان بیاین و این مسابقات از نزدیک ببینن و قهرمانان تیم ملی خود را تشویق بکنن. یعنی تیکت آزاد است. تیکت آزاد است ولی فری است. بسیار خوب بسیار خوب. ببین که ما و شما از طرف بریم و در تصویر هم امی بک‌گراندمون بیاید. در مورد این بگوین که این چی هست؟ ساید اسکرین را میگه. ساید اسکرین وقتی که بازیکن از طرف شما میبینید که یک ساید اسکرین در لب میدان است یکیش در اون لب. وقتی که بازیکن باتینگ میکنه به خاطر که نور چشمش را متاثر نکنه و بتونه توپ به شکل صحیح سیل کنه ببینه این ساید اسکرین استفاده میشه. بسیار خوب بسیار خوب. بیاین که پیشتر بریم میره عملا از نزدیک ببینین و ایره بگوین که کار از این تکمیل شده یا هنوز هم مانده؟ نه ساید اسکرین خود آماده است. در پشتش البته خوازه که شما میبینین این برای کامرای پروداکشن هستند. این کارش که خلاص شود در هر طرف میدان باز این خوازه که نصب شود پروداکشن ملی سپورت مین و در سرشان کامرامنای خود همونجا آماده میکنن کامرا نصب میشه که از اونجا باز مسابقه را لایو زنده نشر میکنن. یعنی در رو برای کامرامن‌ها بله کامرامن‌ها میباشن. کامرامن‌های تیم تلویزیون ملی دیگه. بله. خب بیاین بریم امو غرفه‌گاهایی که ما اصلا پیشتر هم در موردشون گفتین از نزدیک میریم و میبینیم که اونا چی هستن و در اونجا کیها مینشینن. درست است. میریم قسمی که قبلا گفتم که اینا باکس ها برای کامنتری باکس میگه. کامنتری باکس جایی که مبصرین مسابقه میشینه و سر مسابقه تبصره میکنن. بله. جایشان همینجاست دیگه. جایشان همینجاست. همیشه که همکاری تکنیکی ما تصویرشان بله تصویرشان هم حتما می داشته باشیم. آهسته آهسته میریم امو طرف. اینا بگین که چرا دو تا هست؟ دو تا دلیل چی میتونه باشه؟ قسمی که قبلا گفتم یکی برای زبان‌های ملی هستن و در پالوشان دیگهش برای زبان انگلیسی هستن. در هر کامنتری باکس دو نفر میشینه. دو نفری که اینجا میشینه اینا تفسیر انگلیسی خود داشت. دو نفری که در اونجا میشینه اونا تفسیر پشتو و فارسی خود داشت. یعنی هدفتون این است که به زبان پشتو هم انانسری میکنن. بله هر بال هر توپ هر ویکت هر شات تفسیر میشه. با زبان انگلیسی هم با زبان انگلیسی هم با زبان یعنی پیشتر هم گفتین زبان‌های ملیمون کسایی که گویندگی میکنن در اونجا هستن. اینجا کسایی است که به طور بین المللی دیگه بگیم صحبت میکنن با زبان انگلیسی صحبت میکنن. همینجا مینشینن با زبان انگلیسی تفسیر میکنن. دقیقاً. بسیار خوب. این مربوطی اونام زبان‌های خارجی میشه دیگه. بله.
این هم زبان‌های ملی هست که اونمو گوینده میشینن و در مورد اینمی کریکت گویندگی میکنن. اما تاس بسیار خوب بسیار خوب. داخلم خب بر صورت از اینجا هم تصویر میآید. بیاین که طرف بریم در مورد همین چیزا هم صحبت بکنین که اینا خاطری چی هست. کتر هستن. این میدانی که شما میبینید وقتی که همین سبزهش کلان میشه باز کتی از این ماشین چی لول میشه، لول کاریش میشه. لول کاری میشه. او منوال هستن و این باز اتومات هستن. ما دیگه فکر کردم از همون ماشین های هستن که خدای نکرده بعضی از بازیکن‌ها که آسیب میبینن از طریق از بیرون برده میشن. نه خیر، ما دیگه چیز برداشت کردم. این برای لول کاری همین سبزه هستن. خاطر لول کاری هست. بله. بسیار خوب بسیار خوب. اونو بغل میشه که بریم یگان چیزا رو اونجا ببینیم. اونجا شما میبینید دو تا غرفگک هستن. بله بله. اینا را دگ اوت میگن. مثلا یک تعداد بازیکن‌ها مصروف بازی هستن. در کل شما میفهمین که در هر تیم 16 الی 17 بازیکن میباشه ولی 11 نفرش شامل بازی میشه. دیگه ایشان میشه که در مسابقه دوم چانس داشته باشه. خدا نخواسته یک نفر اوگار میشه. اونا میرن در جایش یک بازیکن دیگه انتخاب میشن. دیگه بازیکنایی که در میدان میباشن 11 نفر اونا خو اینجا بازی میکنه. یا مثلا در بیتینگ اگر بگویم 2 نفر بیتینگ میکنن دیگه تیمش در اونجا برشان دو غرفگاهی که شاید همکاری کامرامن ما اولاد تصویر بیاره اونجا باز دیگرشون منتظر میباشه. ما برشان چوکی میمانیم و بازیکنان که بازی نمیکنن دی دو تا غرفگاهی منتظر میباشن. این غرفه هنوز آماده نشده. آماده هستن، فقط برندینگش مانده و چوکی ها باز دی مانده میشه. چوکی ها مانده میشه و بله و برندینگش مانده. بسیار خوب بسیار خوب. کسایی که نوبت بازیشان نرسیده باشه همینجا در انتظار هستن. بله. نوبتشان که رسید وارد میدان میشن. بله. اون طرف شما میبینین که بین اون طرف میریم. جای تماشایی باز هستن. در اینجا و در اون طرف که چمن بود در از اینجا میتونن مردم هم این مسابقه را تماشا کنند. بله بله. جایی است که کسایی که میاین و بازی رو از نزدیک میبینن اونجا مینشینن. بله چون روزای گرم است انشالله ما در نظر داریم که برایشان تجهیز نصب کنیم در سر همین چوکی‌ها و تماشاگران بیاین اینجا بشینن یا هم در اونجا در چمن بشینن و بازی را از نزدیک ببینن. و یعنی پرده نصب میکنین که آفتابگیر باشه. آفتابگیر باشه دقیقاً. بسیار خوب. بیاین که همیشه هم بیشتر در موردش صحبت بکنیم. بله. چوکی شانده میشه و بازیکن‌ها اینجا میباشن دیگه. بله بله. از دور که ما دیدیم دیگه چیز ما فکر کرده بودم. بسیار خوب. یعنی هم کارش آماده است دیگه. کارش آماده است، فقط چوکی مانده میشه و یگان برندینگش میشه. او غرفه دیگه یعنی یکی با یک تیم است یکی با تیم دیگه، چون دو تیم است نه. یک تیم دیگه میشینه یک تیم دیگه میشینه. بله. بسیار خوب بسیار خوب. دیگه یک صندوق دیگه در گوشم هست. او چی هست؟ بله او منوال سکورینگ هستن. هر بازیکن که بیتینگ میکنه یا بالینگ میکنه هر نمره را که میگیره در اونجا باز یک نفر میشینه. منوال یا دستی هر نمره را که میگیره در اونجا سعی کنه در بالا توتال است چقدر دوش دارن، ویکت چند نفرشان اوت شدن، باز چقدر اور صورت گرفته و چقدر هدف دادن. بسیار خوب. این اونجا نشان داده میشه روز بازی دیگه. روز بازی. بالکل. بسیار خوب بسیار خوب. دیگه نام خدا همه چیز آماده است. همه چیز آماده است. تقریبا 3 هفته میشه که کارا جریان داره و حالی تقریبا نهایی شده ان شاء الله و روز چهارشنبه رسما این بازی آغاز خواهد شد. چهارشنبه همین هفته و امروز که دوشنبه هست. بله. سه شنبه و چهارشنبه هیچ چیز دیگه هم نمونده. امروز یک شنبه است. امروز یک شنبه است. بله. دو روز بعد بخیر بازی آغاز میشه. بله 2 روز دیگه بعد بازی آغاز میشه. بسیار خوب. گفتین که بازیکن‌های نامدار هم آمدن، بازیکن‌های تیم ملی. دقیقاً. از همین بازیکن‌های تیم ملی که همین چند هفته پیش مسابقه داشتن درست است؟ بله. یک افتخار بسیار بزرگ هم به وطنمون کسب کردن. از اینا هم هستن. از اینا هم هستن. نام بگیرین که ها هستن. ننگیال خروته، گلبدین نایب، اسحاق رحیمی و یک تعداد دیگرشون. اینا عملاً بازی میکنن. اینا میان و بازی میکنن عملاً. نام خدا جای بسیار افتخار است. جای افتخار. بیاین که آهسته آهسته همون طرف از بریم و در مورد ای بگوین که چرا از 34 ولایت افغانستان شما قندوز انتخاب کردین که بازی ها اینجا برگزار شود؟ آیا میدان خوب داشت؟ چی باعث شد که شما جره انتخاب بسیار کردین؟ سوال خوب کردین. قسمی که شما میدانین ما تقریبا در هر زون یک میدان داریم. البته یک نه 2 3 میدان داریم. در زون شرقی ما در 2 میدان در جلال آباد داریم، در ننگرهار یک میدان در کنر داریم، در لغمان هم سر یک میدان میال کار ساختمانی جریان داره
باز در زون ما در خوست میدان داریم، در پکتیا پارسال میدان جور کردیم و فعلا سر میدان لوگر کار جریان داره. در این زون در کندوز الحمدلله این میدان جور شده. چند سال قبل آل کارایشان سال با سال پیشرفت پیدا میکنه. دیگه کرکت بورد افغانستان، رهبری کرکت بورد افغانستان تعهد داره که در هر گوشه مملکت ما میدان ها و اکادمی ها داشته باشه تا همه هموطنان ما که کرکت دوست داره و میخواه با طور فنی و مسلکی کرکت یاد بگیرن، اونا همو کرکت مسلکی اینجا یاد بگیره. دیگه ما میخوایم که هر جایی که هموطنان ما هستن، شما میفهمین که هر هموطن ما دوست داره که قهرمان تیم ملی خود از نزدیک ببینن. بله با مو خاطر این دفعه این تورنمنت بزرگ در کندوز برگزار میشه تا کندوزیای ما بیاین هموطنان ما را از نزدیک ببینن، اینا هم تشویق شون. شما میبینید که اونجا اکادمی هم هستن، یک تعداد کندوزی‌ها اونجا کرکت مسلکی به طور مسلکی یاد میگیرن. دیگه ان شاء الله در هر گوشه کشور ما در کندهار میدان داریم، در هلمند، در زابل، در کندوز. امسال ان شاء الله در مزار شریف هم یک اکادمی در نظر است، اکادمی جور میشه. در سال آینده ان شاء الله میدان هم جور میشه، کرکت رشد کنه. در تمام افغانستان ما هم بازیکنان داشته باشیم، هم میدان و اکادمی داشته باشیم. یعنی قسمی که پیشتر هم گفتین در 34 ولایت افغانستان ما همچون میدان ها نداریم. خب ان شاء الله در پلان است، تصمیم هست که بخیر در 34 ولایت همچون میدان بسازیم، داشته باشیم. بله دقیقاً. بسیار خوب میشه که هر ولایت ما همچون میدان داشته باشیم، همچنان بازی ها برگزار شود و همچنان کسایی که علاقمند هست در همون ولایت تمرین بکنن. امیالی از زون شمال اگر ما گپ بزنیم، در تیم ملی ما فضل حق فاروقی داریم، ننگیال خروتای داریم، عبدالمالک داریم که اونا از بغلان هستن. نام خدا. دیگه ان شاء الله ما میخوایم که از هر ولایت بازیکنان بیاین کرکت مسلکی رو یاد بگیرن و بالاخره با تیم های ملی راه پیدا کنن ان شاء الله. خب اگر کدام گفتنی دیگر داشته باشید، بحثمون زیاد شد. کامرا در خدمت، کندوزیای عزیز منتظرتان هستم. بسیار تشکر که شما آمدین و از کندوزیان عزیزم میخوایم که بازیکنان تیم ملیشان مهمانانشان هستن. اینجا آمدن که در شهر کندوز در همین میدان کرکت کندوز اونا مسابقات انجام بدن. دیگه از شما هم خواهشمند هستیم که بیاین میدان و این مهمان نوازی بکنه، مهمان نوازی کنه و همین بازیکنان خود از نزدیک تشویق کنه، از نزدیک تشویق بکنه. بسیار خوب. سلامت باشین، بخیر باشین، سلامت باشین، زنده باشین. خب بیننده های عزیز و گرامی، ما همراه یکی از مسئولین برگزاری مسابقات در ولایت کندوز ما داشتیم و همراهشان ما صحبت کردیم. یک گزارش خوب و بسیار عالی بود که ما از گوشه و کنار این میدان برای شما تهیه کردیم، تنظیم کردیم و کسایی که ما را از ولایت کندوز بیننده هستند از همهشان تقاضا میکنیم که بیاین و این میدان بیاین و بازی را از نزدیک تماشا بکنن و همچنان بازیکنای تیم ملی کشور که در این اواخر بسیار دستاورد خوب برای وطن عزیز ما داشتن، اونا را بیاین از نزدیک ببینن، چون اونا هم در این بازی ها اشتراک میکنن و شما بیاین از نزدیک بازی را تماشا بکنید. و همچنان قسمی که مسئول گفتن تیکت رایگان هست، نیاز نیست که شما پول پرداخت بکنین تا بیاین مسابقات از نزدیک شما بیننده باشید. خب بیننده های عزیز و گرامی، شما یک چند تصویر کوتاه از گوشه و کناری همین میدان ببینید. انشالله در ادامه با ما باشید.
بیننده های عزیز و گرامی، دوباره به ادامه گزارش ما خوش آمدید. ما خوشبختانه مسئولی کریکت داخلی افغانستان در کنار خود داریم و بیشتر در مورد این بازی، این مسابقات از خود از اینا میشنویم. شما بیننده باشید. سلام، خوب هستین؟ علیکم السلام. بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ بیشتر اگرچه من معرفی هم کردم، اگر خودتون هم یک بار معرفی بکنین خبسان میشیم. اسم من نظیم جار عبدالرحیمزی هستم، مسئول کرکت داخلی افغانستان می باشم. مسئول کرکت داخلی افغانستان. درست. جای افتخار است که ما در کنار شما هستیم. خواهش میکنم. میشه که در مورد برگزاری مسابقات بیشتر به بیننده های عزیز معلومات بدیم؟ طوری که شما در جریان هستین، دفعه اول هستن که کندوز مسابقه کلان داریم. مسابقه هستن که این تمرینات تورنمنتی هستن که هیچ وقت در کندوز دایر نشده بودن. دیگه دفعه اول هستن که در کندوز تورنمنت دایر میشه. باید تشکری بکنیم از رهبرای کرکت بورد که اونا ما را راهنمایی کردن تا که ما بتونیم که در کندوز تورنمنت یک بسیار تورنمنت مهم و دارای اهمیتی که هستن اونو را ایجاد کنیم و تمام بازیکنان تیم ملی ما در شمولیت دارن. ان شاء الله در 2 روز آینده بخیر شروع میشن و شما باید بیننده تلویزیون باشین که تلویزیون ما نشان میدن. ان شاء الله. گفتین که برای نخستین بار این بازی ها در ولایت قندوز برگزار میشه. اگرچه ما این سوال پیشتر هم داشتم، میشه بگین که چرا قندوز انتخاب کردیم؟ به خاطر قندوز انتخاب کردیم که ما میخوایم که کرکت ما رشد پیدا بکنن و در تمام سایر ولایت ها هم باید برسن. نه تنها که در جلال آباد و کابل و تخصص باید باشه، ولی ما میخوایم که در سمت شمال هم باید قندوز، مثلا که قندوز یک میدان کلان دارن، سمت شمال هم باید کرکت ما رشد پیدا بکنن. از این خاطر ما انتخاب کردیم قندوز انتخاب کردیم. فکر بکنم در سطح شمال میدان کرکت که زیاد نباشه، درست است؟ ها، زیاد نیستن. کندوز میدان خوب دارن. خوب میدان ما در بغلان هم داریم، خوب قدر خوب نیستن. در بلخ هستن، خو هنوز کاراشون در جریان هستن، هنوز پایان نیافتن. شما مسئول هم هستین، در مورد بگین که چی برنامه دارین برای از اینکه در هر ولایت افغانستان باید یک میدانی همچون معیاری بسازین، چون مردم عزیز ما به بازی کرکت بسیار علاقمند هستند. بدون شک در برنامه داریم که در هر میدان به هر ولایت برسیم، ولی در حال که ما اینجا امروز شما صحبت میکنیم مشکل هستن، ممکن نیستن که در هر ولایت برسیم. ما خانه ازی هستیم که میدانای خوب داشته باشیم تا که بتونیم ببینیم که چقدر کرکت رشد کرده. نظر به رشد کرکت ما میتونیم که در دیگه ولایت ها، سایر ولایت ها هم میدانا را جور بکنیم. یعنی برنامه دارین که در ولایت های دیگه هم میدان بسازین؟ بدون شک. یعنی این بازی رو برگزار کردین که ببینین که چقدر علاقمند هست، چقدر مردم میاد تشویق میکنه. اگر تشویق کردن، علاقمند زیاد بود، میدان‌های معیاری از این بیشتر میسازین ان شاء الله. بسیار خوب. اگر کدام گفتنی دیگر داشته باشین کامرا در خدمت. ما خواهان از هستیم که دفعه اول هستیم که بازیکنان تیم ملی کندوز تشریف بیارن و اینجا مسابقه برگزار میشه. شما خواهان هستیم که شما بیاین از نزدیک قهرمانای ملی تان تشویق بکنین و بیننده تلویزیون باشین. ان شاء الله در کامره تلویزیون هم شما میتونین که اینا رو ببینید. بخیر باشین، سلامت باشین، قربانتون، بخیر باشین. بیننده های عزیز، اینا هم که مسئول بودن گفتن که شما خواستن که بیاین از نزدیک این بازی ها را تماشا بکنین، چون بازیکنان تیم ملی که از ولایت قندوز هستن اونا میاین در اینجا بازی میکنن در این زمین و اونها به تشویق شما نیاز دارن. بیننده های عزیز، علاقمندای گزارش های شهری، این بود گزارش ما که باز هم از ولایت قندوز و از محل برگزاری مسابقات کرکت خدمت شما تقدیم کردیم. تا برنامه دیگر همه شما را به الله پاک بی‌نیاز میسپارم. خدا نگهدارتان.